نظر میرسه که بازی‌های ویدیویی روز به روز به واقعیت نزدیک‌تر میشن. اخیراً یک شرکت اسباب بازی سازی معروف قصد داره محبوب‌ترین بازی خود به نام برن‌آوت پارادایز و یا بهشت سوخته رو که یک بازی اتومبیل رو نیست به صورت سه‌بعدی به علاقمندان ارائه بده. با وجود اینکه این طرح در مراحل اولیه است به نظر میرسه که علاقمندان زیادی رو هم به خود جلب کرده. در گزارش بعدی با این بازی بیشتر آشنا میشیم. این دو نوجوان از دیدن اولین بازی ویدیویی سه‌بعدی هیجان زده شدند. بهشت سوخته بازی سه‌بعدی است که در آینده نزدیک وارد بازار خواهد شد. سمه 18 ساله و لوئیس 10 ساله اولین کسانی هستند که این بازی اتومبیل و موتورسواری را آزمایش می کنند. هر دوی آنها از نزدیک به واقعیت بودن این نو بازی تعجب کردند. لوئیس می گوید مثل این است که واقعا رانندگی می کنی. بعد جدید اضافه شده به این بازی ها که بعد عمق است تجربه بازی های ویدیویی را وارد دنیای جدیدی خواهد کرد. داگ از شرکت کرایتریان که سازنده این بازی است میگوید خود آنها در ابتدا نسبت به موفقیت این بازی خوشبین نبودند اما اینک در مورد آن بسیار هیجان زدند. برای دیدن این بازی ها به صورت سه‌بعدی نوعی عینک مخصوص با عدسی های پولاریزه لازم است. بدون این عینک‌ها بازی به صورتی تار دیده می‌شود چون ترکیبی از دو تصویر است. این عینک دو تصویر را از یکدیگر تفکیک می‌کند و یک تصویر به چشم راست و دیگری به چشم چپ می‌رود. مغز انسان سپس این تصاویر را دوباره با هم ترکیب کرده و این بار یک تصویر واحد سه‌بعدی و دارای عمق را به اصطلاح می‌بیند. علاوه بر این کیت که 600 دلار قیمت دارد، پردازشگر و کارت گرافیکی دستگاه بازی نیست باید مخصوص ساخت تصاویر سه‌بعدی باشد. از این رو فعلا این بازی فقط روی کامپیوتر قابل اجراست.